اسم قرمز یادم نمیاد. در واقع فضاهای سخت دوستان‌ها و خارجی در سطح شهر ساخته میشه و براش هزینه میشه تا نگهداری کنن و بتونن شرایط رو جوری فراهم کنن که برای ماه‌های آینده، روزهای آینده، سال‌های آینده انشالله بمونه و مردم هم در اتفاقات و رویدادهای دیگه خواهش میکنم برای خودتون به خاطر خودتون مراقب گیاهان باشید. گیاهان چون شهر ما خونه ماست و در واقع از گیاهان خانه خودتون مراقبت بکنید. خیلی ممنون. خیلی لطف کردید.
دیگه بریم شیر اومد بیا پشت سر من باشه چون بیا با آن پرستاری کنند و باعث و کوتاه می‌دهند. یک روز به رقابت با خود کناری خود فکر نمی‌کند، بلکه به دنبال رسیدن به تمام شکوفایی خودش است.